أحلى وغاياتي بها عليا، حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا، حياتي بالقيم أحلى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. صدق الله العظیم. خدمت همه عزیزان و بزرگواران، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همه شما عزیزان را به برنامه که پیرامون آداب اسلامی است خوش آمدید میگویم. یکی دیگر از این برنامه هایی که تحت عنوان آداب اسلامی است، ادب به والدین. یک پسر و یک دختر، خلاصه اولاد، چگونه احترام و ادب نسبت به پدر و مادر خود داشته باشد. جایگاه والدین، جایگاه پدر و مادر. الله سبحانه و تعالی بعد از حقوق خود حق و حقوق والدین را بیان میکنه. میفرمایه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا، عبادت کنید الله سبحانه و تعالی را، ولا تشركوا به شیئا، به الله شریک قائل نشوید چیزی را. بعد چی میفرمایه؟ و بالوالدین احسانا، به پدر و مادر نیکی داشته باشید. الله سبحانه و تعالی در آیات زیادی پیرامون والدین، حتی ببینید میفرمایه: و وصینا الانسان بوالدی. الله اکبر. به این نکته توجه کنید. و وصینا الانسان بوالدی، الله می فرماید ما وصیت کردیم. احترام به پدر و مادر، ادب به پدر و مادر وصیت الله سبحانه و تعالی هست، توصیه الله سبحانه و تعالی هست، تأکید الله سبحانه و تعالی هست. و وصینا الانسان بوالدی حملته امه وهنا على وهن الى آخر آیه. و همچنین در آیه دیگر الله سبحانه و تعالی می فرماید: انشکر لی ولوالدیک. الله اکبر. شکر مرا داشته باشید. ذات اقدس الهی می فرماید: انشکر لی ولوالدیک، و شکر پدر و مادر را داشته باشید. یعنی از من تشکری کنید که شما را خلق کردم، از پدر و مادر تشکری کنید که شما را تربیه کردن. تأکیدات الله سبحانه و تعالی پیرامون والدین، جایگاه والدین در قرآن و در احادیث رسول صلی الله علیه و سلم زیاد هست. حالا این پدر و مادر وقتی فرزند را بزرگ کردن، فرزند باید در مقابل پدر و مادر ادب داشته باشه. از جمله آدابی که ارتباط به والدین، یعنی ادب با والدین، ادب
در مقابل والدین اینه که به الفاظ احترام آنها را صدا باید کرد. والدین را، پدر را وقتی صدا می کنید، مادر را وقتی صدا می کنید، با الفاظ صدا بکن که الفاظ احترام باشه، الفاظ محبت باشه، الفاظ نباشه که خدای نخواسته سبب رنجش اونها قرار بگیره. وقتی با والدین حرف میزنید صدای خود را بلند نکنید. وقتی اونها سخن میگن سخن اونها را گوش کنید. الله سبحانه و تعالی میفرمایه و قل لهما قولا کریما. وقتی با اونها سخن میگی سخن نرم بگو، سخن مهربانی بگو، سخن کریمانه بزن. وقتی اونها حرف میزنن سخن اونها را قطع نکن. وقتی اونها حرف میزنن اگر حرف را گفته نمیتوانن، حرف را اشتباه تلفظ میکنن، نشه که به اونها صدای تو بلند بشه، خنده تو بلند بشه. پس یکی از آدابی که در مقابل والدین و نسبت به والدین باید رعایت بشه، الفاظ احترام به اونها گفته بشه. دوم، وقتی که با والدین حرف میزنید چشم به چشم والدین نگاه نکنید. ادب را رعایت باید کرد. از جمله آدابی که نسبت به والدین هست اینه که وقتی والدین با تو حرف میزنن، طرف تو نگاه میکنن، نباید چشم به چشم پدر یا چشم به چشم مادر نگاه کنید به شکلی که از چهره تو اونها احساس غضب نمایان، احساس خشم نمایان، احساس این که تو نسبت به پدر و مادر برآشفته شده باشید. با اعزاز و اکرام در مقابل پدر و مادر استاده می شوید. نکته دیگر، وقتی که با والدین، با پدر و مادر راه می روید، از پدر و مادر جلو نشوید، از پدر و مادر جلوتر قدم نگذارید. اینها ادب هست، الا که مگر نفع برای والدین باشه. یعنی از پدر و مادر جلوتر قدم میگذارید که به نفع والدین، به خدمت والدین. در آن هنگام اشکالی نداره. در غیر آن وقتی پدر و مادر قدم میزنن، تو اولادی که در خدمت پدر و مادر قرار دارید در عقب پدر و مادر قدم بزن و اونها، گامهای اونها از گامهای تو جلوتر باشه. دیگر این که وقتی که با پدر و مادر ملاقات میکنید، در ابتدای ملاقات که با اونها روبرو میشوید بگو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دست مبارکشان را ببوس، پیشانی و سر مبارکشان را ببوس. وقتی که از حضور ایشان مرخص می شوید باز هم با احترام کامل بگو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از جمله آدابی که ارتباط میگیره به والدین این که در وقت غذا خوردن والدین را از خود و از فرزندان خود مقدم بدار. یعنی غذای خوبی وقتی میسر میشه اول به والدین برسان. پدر و مادر را بر خود ترجیح بده، حتی بر اولاد خود، حتی بر فامیل خود ترجیح بده. از جمله آداب هست. پدر و مادر را اول سیر بکن، بعد خودت بنشین غذا بخور. حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، حدیث غار، حتما شنیده اید. فقط من به آن جزئی از حدیث که مرتبط به موضوع هست اشاره می کنم. کسی داخل غار کوه قرار میگیره و همون 3 نفری که داخل غار هستن و
سنگی میآیه دروازه غار محکم میشه و بعد میگن بیایم هر عملی که به پیشگاه الله خالصانه و مخلصانه انجام دادیم او را به پیشگاه خدا وسیله کنیم الله ما را از این حالت نجات بده. همون بود که در بین اون 3 نفر یکی عمل داشت که گفت پروردگارا من پدر و مادر موسفیدی در کهولت سن داشتم که روزی غذا را آوردم و تهیه کردم و من آن ظرف شیری را که اول آوردم آنها را به پدر و مادر می دادم. من ظرف شیر را به پدر و مادر پیش می کردم، فرزندان من خود را به دست و پای من می زدن و غذا می خواستن. من به خاطر تو پدر و مادر را ترجیح می دادم. من مادر را ترجیح می دادم، پدر را ترجیح می دادم نسبت به خود، نسبت به اولادهای خود، نسبت به فامیل خود. بار الها پروردگارا اگر این عمل را به خاطر تو انجام می دادم ما را از این حالت نجات بده. و این بود که سنگ از دروازه غار کنار می رود و الله سبحانه و تعالی آنها را نجات میده. پس خدمت به پدر و مادر، خصوصا غذا دادن اول به پدر و مادر و بعد خود انسان. ادب دیگر این که به مقابل پدر و مادر یا در خدمت پدر و مادر وقتی قرار گرفتید از اونها طلب دعا کنید. و نکته دیگر، تو اولادی که میخواهید جز انسانهای صالح باشید تو هم برای پدر و مادر دعا داشته باش. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند از نشانه های اولاد صالح یکی اینه که بعد از اینکه پدر و مادر از دنیا میروند اولاد صالح برای پدر و مادر دعا میکنه. تو کسی که پدر و مادرت در قید حیات هست و تو کسی که پدر و مادر از دنیا تشریف بردن در حقشان دعا کن. حیات دارن در حقشان دعا کن، از دنیا رفتن دعا کن. و قرآن برای ما تعلیم میده فرزندان صالح چی میگن؟ رب ارحمهما کما ربیان صغیرا. خدایا به اینها رحم کن، به این کسانی که من صغیر بودم و به اینها به من رحم میکردن. پس از جمله ادب با والدین اینه که وقتی به خدمتشان میرویم از اونها طلب دعا داشته باشیم. وقتی از اونها جدا میشیم ما در حق والدین خود دعا بنماییم. از جمله ادب با والدین اینه که وقتی مریض میشن به عیادتشان بروید. وقتی که صحیح و سالم هستن به خبرگیری اونها بروید. محتاجن کمکشان کنید، مریضن تداویشان کنید. به چیزی نیاز دارن نیازمندی اونها را برآورده سازید. اگر امکانات دارید تداوی اونها را در هر گوشه ای از دنیا که الله برای تو توان داده، استطاعت داده، برای اونها هر قدر زحمت بکشید به خاطر تداویشان، به خاطر علاجشان نقص نکردید. اما اگر توانی در تو نبود، قوت و قدرت نبود، قدرت اقتصادی نبود برای تو، ولی می توانید سخن نیکو برایشان بگویید، در کنارشان بنشینید، با ایشان دعا کنید و در خدمت اونها قرار بگیرید. و اگر نیاز به نفقه داشتن برایشان نفقه بدهید. نفقه پدر و مادر را بپردازید. نگذارید که پدر و مادر محتاج باشن و تو در کنار زن و بچه خود آرام بخوابید و راحت باشید. خوشا به حال فرزندانی که پدر و مادر خود را راحت در دنیا نگه می دارن. خوشا به حال فرزندانی که در خدمت پدر و مادر قرار دارن. اما بدا به حال آن انسانهایی که پدر و مادر در قید حیات آنها در خاری و در ذلت تیر میکنن و او در عیش و نوش و استراحت. این بدبخترین انسان هست.
وقتی ما از ادب صحبت میکنیم، این بی ادبترین انسان هست که در دنیا خودش راحت باشه، به عیش و نوش و استراحت باشه، پدر و مادرش به بالین ذلت و خواری افتاده باشن. از جمله ادب با والدین اینه که نفقهشان پرداخته بشه، اینه که انسان متوجه زندگی اونها باشه. همچنین ادب با والدین اینه که هر جایی که میروید از پدر و مادر اجازه بگیرید، چی در سفر هست، چی جای دیگر هست. حتی قضیه جهاد ذروت ثنامه، قله بلند اسلام جهاد هست. اگر پدر و مادر راضی نبود جهاد رفته نمیتوانید. در زمان رسول صلی الله علیه و سلم صحابه، یکی از اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم مادرش مریض بود و این در خدمت مادر بود. رسول صلی الله علیه و سلم برایش گفتن بهترین جهاد اینه که در خدمت مادر باشید. پس بناهن هر جایی که می روید از مادر، از پدر، از والدین اجازه بگیرید. و از جمله ادب با والدین اینه که برای والدین وقتی ضعیف شدن، حج کرده نمیتوانن، از طرفشان حج کنید، از طرفشان عمره داشته باشید. اگر توان دارن و تو توان مالی دارید، اونها را به حج بفرستید، به سفرهای برایشان مثل حج و عمره و اینها را تهیه کنید. در اماکن تفریحی که تفریح سالم هست اونها را روان کنید تا اینکه جسمشان، روحشان، روانشان تازه بشه. در کنارشان بنشینید و وقتی عصبانی میشن والدین، در مقابل عصبانیتشان صبر، استقامت و بردباری داشته باشید. روزی تو گریه می کردید و اونها صبر می کردن. روزی تو درد می کشیدید، اونها رنج می بردند. آن مادر شبها تا صبح نمی خوابید تا تو راحت بخوابید. ولی امروز او نیاز داره که تو پرستارش باشید، تو در خدمتش باشید. او نیاز داره که تو عصای دستش بشوید. حقوق پدر و مادر زیاد هست. ادب با پدر و مادر قضیه مهمی است. اگر جنت میخواهید، جنت تحت اقدام امهات گفته شده، زیر پای مادر، یعنی در خدمت مادر، یعنی ادب با مادر، ادب با والدین. نکته اخیر از جمله ادب با والدین اینه که وقتی از دنیا تشریف میبرن، تشییع جنازه و قبرشان و درست و صحیح کفن و غسل و گذاشتن در قبر و بعد از فوت والدین ارتباط برقرار کردن با دوستان پدر و مادر. الله سبحانه و تعالی توفیق بده به همه عزیزانی که تا به حال والدین خود را از دست ندادن، توفیق ادب و خدمت عنایت بفرمایه. و آنهایی که این نعمت عظیم و بزرگ را از دست دادن، توفیق دعا که برای والدین دعا داشته باشند. پروردگار عالم همه اولاد ما را اولاد صالح بگردانه و پدرانی که از دنیا رفتن، مادرانی که از دنیا رفتن، الله روحشان را شاد داشته باشه و جنت الفردوس را نصیبشان بگردانه و بر ما توفیق بده تا ما یک اولاد با ادب در دنیا باشیم که همه بگوین الله فلانی را رحمت کنه، فرزند با ادب بعد از خود به جا گذاشت. تا برنامه بعد همه شما عزیزان و بزرگواران را خداوند کریم و رحیم می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيم أحلى.
Mm-hmm.